من ویندوز رو برای همیشه پاک کردم، حداقل برای چند هفته. همیشه این سوال گوشه ذهنم بود که آیا واقعا میشه ویندوز رو گذاشت کنار و تمام کارهای روزمره از وبگردی گرفته تا گیمینگ سنگین رو روی لینوکس انجام داد؟ این شعار همیشگی هست که میگه امسال سال لینوکسه، ولی آیا واقعا اینطوره؟ یا اینم از اون حرفایی که هر سال تکرار میشه و آخرش همه برمیگردیم سر خونه اولمون، یعنی ویندوز. تصمیم گرفتم خودم رو بندازم وسط معرکه. برای همین برای مدتی فقط از فدورا با محیط KDE پلازما استفاده کردم. نه سیستم عامل دومی، نه راه فراری. توی این ویدیو قراره یه چک لیست کامل از تمام کارهایی که بعد از نصب انجام دادم رو با شما اشتراک بذارم. چک لیستی که این سیستم عامل خام رو به یه ماشین کار و بازی تمام عیار تبدیل میکنه. از نصب درایور انویدیا گرفته تا تنظیمات ضروری برای گیم و یه تست درست حسابی روی CS2. میخوام ببینم این ترکیب یعنی فدورا و KDE میتونه اون جایگزین مدرن، سریع و بی دردسری باشه که دنبالشیم، یا فقط یه تجربه پر از سر و کله زدن با ترمیناله. پس با من همراه باشید تا ببینیم این ادعای بزرگ که لینوکس میتونه جای ویندوز رو بگیره چقدر به واقعیت نزدیکه. فدورا KDE چیه و چرا؟ خب قبل از اینکه آستین بالا بزنیم و بریم سراغ دستورها و تنظیمات، بیایید یه لحظه ببینیم اصلا با چی طرفیم. فدورا چیه و چرا از بین این همه توزیع لینوکس رفتیم سراغش؟ فدورا یکی از معروف‌ترین و مدرن‌ترین توزیع‌های لینوکسی که با حمایت غول دنیای لینوکس یعنی رد هت توسعه داده میشه. بزرگترین ویژگی فدورا اینه که همیشه روی لبه تکنولوژیه. یعنی جدیدترین نرم افزارها، جدیدترین کرنل لینوکس و جدیدترین فناوری‌ها رو خیلی سریع در اختیارتون میذاره. این برای کسایی مثل من که هم دوست دارن از آخرین قابلیت‌ها استفاده کنن و هم گیمر هستن یه مزیت فوق‌العاده است. چون توی دنیای گیم آپدیت بودن درایور و کرنل میتونه تفاوت بین یک بازی روون و یه تجربه پر از لگ باشه. فدورا یه تعادل خیلی خوب بین جدید بودن و پایداری برقرار کرده. نه مثل آرچ لینوکس اونقدر سریع آپدیت میشه که با هر آپدیت نگرانی پایداری سیستمت باشی، و نه مثل توضیح‌های با پشتیبانی طولانی مدت اونقدر کنده که حس کنی از دنیا عقبی. اما فدورا به تنهایی فقط زیر ساخته. چیزی که شما هر روز باهاش سر و کار دارید محیط دسکتاپه. فدورا به صورت پیش‌فرض با محیط گنوم عرضه میشه، ولی من این نسخه KDE پلازما رو انتخاب کردم. چرا؟ چند تا دلیل خیلی مهم داشتم. اول از همه ظاهر و حس و حال. KDE پلازما به شدت مدرن، زیبا و سریعه. انیمیشن هاش نرم و روونه و از نظر ظاهری خیلی به چیزی که کاربرهای ویندوز بهش عادت دارن نزدیک‌تره. تسکبار پایین صفحه، منوی استارت و آیکون های سیستم در گوشه. همه چی سر جای خودشه. این باعث میشه حس غریبگی نکنی و مهاجرت از ویندوز خیلی راحت تر باشه. دوم، شخصی سازی. KDE پلازما پادشاه شخصی سازیه. تقریبا هر چیزی که فکرشو بکنید، از کوچکترین انیمیشن ها گرفته تا ظاهر کامل دسکتاپ، پنل ها، ویجت ها و فونت ها قابل تغییر. این به شما اجازه میده سیستم عامل رو دقیقاً اونطوری که دوست دارید شکل بدید، نه اونطوری که توسعه دهنده براتون تعیین کرده. و سوم، عملکرد. برخلاف تصور قدیمی که KDE سنگین، نسخه‌های جدیدش به طرز شگفت انگیزی سبک و بهینه شدن، چه برای کارهای روزمره و چه برای گیمینگ. KDE منابع سیستم رو به خوبی مدیریت میکنه و مزاحم کار شما نمیشه. این ترکیب فدورای بروز و KDE زیبا و سریع روی کاغذ یه فرمول برنده است. حالا باید ببینیم در عمل هم همین طوری هستش یا نه. بیایید کار رو شروع کنید. نصب لینوکس فقط نصف راهه. نصف دیگه‌ش اینه که کاری کنید واقعا برای استفاده روزمره آماده بشه. بعد از اینکه فدورا رو نصب کردید و برای اولین بار دسکتاپ رو دیدید، یه سری کارهای ضروری هست که من همیشه انجام میدم تا مطمئن بشم همه چیز روون و بی‌نقص کار میکنه. این چک لیست شخصی منه. قدم اول، آپدیت کامل سیستم. اولین و مهمترین و حیاتی ترین کاری که بعد از دیدن دسکتاپ باید انجام بدید، آپدیت کردن کل سیستمه. این کار مثل یه آچارکشی کامل قبل از شروع یه سفر طولانیه. با این کار آخرین آپدیت های امنیتی، رفع باگ ها و جدیدترین نسخه های نرم افزاری های سیستمی رو دریافت میکنید. ترمینال رو باز کنید، میتونید توی منو دنبال کانسول بگردید و این دستور ساده رو وارد کنید: sudo dnf update. رمز عبورتون رو وارد کنید و اینتر بزنید. سیستم لیستی از بستایی که قرار آپدیت بشه رو بهتون نشون میده که با زدن کلید وای و اینتر تاییدش میکنید و اجازه میدید کارش رو انجام بده. این فرایند بسته به سرعت اینترنت شما ممکنه چند دقیقه طول بکشه. بعد از اینکه آپدیت تموم شد، حتما یک بار سیستم رو ریبوت کنید تا تمام تغییرات، مخصوصا آپدیت های کرنل، اعمال بشن.
قدم دوم، فعال کردن مخازن RPM Fusion. این شاید مهمترین قدم برای تبدیل کردن فدورا از یه سیستم عامل کاری ساده به یه غول همه کاره باشه. فدورا به خاطر سیاست‌های سفت و سختش در مورد نرم افزارهای متن‌باز یا همون اوپن سورس خیلی از چیزهای ضروری که لایسنس غیر آزاد دارن رو توی مخازن رسمیش قرار نمیده. چیزهایی مثل درایورهای انویدیا، کدک‌های پخش ویدیو و موسیقی و حتی استیم. اینجاست که RPM Fusion مثل یک قهرمان وارد. RPM Fusion یه مخزن جداگانه است که توسط جامعه کاربری نگهداری میشه و تمام این نرم افزارهایی که فدورا به خاطر مسائل لایسنس ازشون دوری میکنه در اختیار شما میذاره. فعال کردنش با 2 تا دستور ساده توی ترمینال انجام میشه. اول مخزن فری رو نصب میکنیم که دستورش اینه و بعدش بلافاصله مخزن نان فری که برای درایورهای انویدیا و چیزهای دیگه که بهش احتیاج داریم که دستورش اینه. این 2 دستور رو وارد کنید، کار تمومه. حالا فدورا به یک دنیای کاملا جدید از نرم افزارها دسترسی داره. قدم سوم، نصب کدک‌های چند رسانه‌ای. تا حالا شده یه فایل ویدیویی رو باز کنی و فقط صدا داشته باشه و تصویر سیاه باشه؟ این دقیقاً به خاطر نبودن کدک‌های چند رسانه‌ای. حالا که RPM Fusion رو فعال کردیم، نصب این کدک‌ها فقط یک دستور دیگه با ما فاصله داره. این دستورها بسته‌های مالتی مدیا رو نصب می‌کنن تا بتونن تقریباً هر فرمت صوتی و تصویری رو بدون مشکل پخش کنید. اینها رو وارد و تایید بکنید. بعد از این مرحله سیستم شما برای هر نوع محتوای چند رسانه‌ای آماده است. قدم چهارم، نصب درایور گرافیکس، مخصوصاً برای انویدیا. اینجا جاییه که خیلی ها از لینوکس میترسن، ولی قول میدم روی فدورا خیلی ساده تر از چیزیه که فکر میکنید. اگر کارت گرافیک AMD یا اینتل دارید، خبر خوب اینه که کار خاصی لازم نیست انجام بدید. درایورهای این کارت‌ها به صورت متن‌باز داخل خود کرنل لینوکس هستن و با همون آپدیت اولیه کارشون تمومه. اما اگر مثل من کارت انویدیا دارید، نصب درایورهای اختصاصی برای گرفتن بهترین عملکرد، مخصوصا توی گیمینگ حیاتیه. چون ما RPM Fusion رو فعال کردیم، این کار فوق‌العاده است. کافیه این دستور رو توی ترمینال بزنید: sudo dnf install akmod-nvidia. این دستور بسته akmod-nvidia رو نصب میکنه. مزیت akmod اینه که به صورت خودکار و هر آپدیت جدید کرنل درایور انویدیا رو دوباره کامپایل میکنه و این یعنی بعد از آپدیت کردن سیستم با صفحه سیاه مواجه نمیشید. یه مشکل کلاسیک که حالا حل شده. اگر از کدا برای کارهای گرافیکی یا هوش مصنوعی استفاده میکنید، این بسته رو هم نصب کنید: sudo dnf install و این. بعد از اینکه نصب تموم شد، یه نکته خیلی خیلی مهم وجود داره. چند دقیقه صبر کنید. سیستم در پس زمینه در حال ساختن ماژول های کرنل برای درایور جدیده. بین 5 تا 10 دقیقه کافیه. بعد از این مدت حتما سیستم رو ریبوت کنید. وقتی سیستم بالا اومد، برای اینکه مطمئن بشید همه چیز درسته، ترمینال رو باز کنید و دستور nvidia-smi رو بزنید. اگر یه جدول خوشگل با اطلاعات کارت گرافیکتون دیدید، یعنی عملیات با موفقیت انجام شده. سکشن 3، شخصی سازی تجربه KDE. خب، زیرساخت آماده است. سیستم آپدیت، درایورها نصبن و به نرم افزار ضروری دسترسی داریم. الان وقتشه که این محیط خشک‌وخوری رو تبدیل به یه دسکتاپ شخصی زیبا و کارآمد کنیم. اینجا همون جاییه که قدرت KDE پلازما خودش رو نشون میده. تنظیمات نمایشگر. این اولین کاریه که باید انجام بدید، مخصوصا اگر مانیتور گیمینگ دارید. KDE معمولا رزولوشن رو درست تشخیص میده، ولی نرخ تازه سازی رو گاهی روی حالت استاندارد 60 هرتز میذاره. وارد سیستم ستینگز بشید، به بخش دیسپلی اند مانیتور برید. اینجا رفرش ریت رو روی بالاترین مقداری که مانیتورتون پشتیبانی میکنه تنظیم کنید. این تغییر کوچیک حس کار با سیستم عامل رو از معمولی به فوق العاده روون تبدیل میکنه. تنظیمات موس برای کارهای روزمره شاید مهم نباشه، ولی برای هر گیمری شتاب موس یا همون موس اکسلریشن یک کابوس. این قابلیت دقت شما رو توی بازی‌های شوتر به شدت پایین میاره. خاموش کردنش خیلی ساده است. توی سیستم ستینگز به بخش اینپوت دیوایسز و بعد موس برید. توی تب ادوانسد گزینه پوینتر اکسلریشن رو روی فلت تنظیم بکنید. با این کار پروفایل شتاب کاملا غیر فعال میشه. این یکی از اون تنظیماتیه که بعداً به خاطرش از من تشکر میکنید. تنظیمات ظاهری. حالا بریم سراغ بخش جذاب ماجرا. توی سیستم ستینگز به بخش اپیرینس برید. اینجا یه دنیای جدیده. گلوبال تیم. با یک کلیک کل ظاهر سیستم رو عوض کنید. تم پیش‌فرض بریز دارک یه انتخاب عالی برای شروع و فعال کردن دارک مود هست. آیکونز و کرسرز.
هزاران پک آیکون و نشانگر موس برای دانلود وجود داره. ویندوز دکوریشن، حاشیه و دکمه‌های پنجره رو از اینجا میتونید شخصی سازی کنید. من معمولا با همون بریزدارک شروع میکنم، ولی شما میتونید روی دکمه get new بزنید و از فروشگاه آنلاین KDE صدها تم و پک آیکون جدید رو دانلود و نصب کنید و دسکتاپتون رو کاملا مال خودتون کنید. یه سیستم عامل بدون نرم افزار به هیچ دردی نمیخوره. فدورا به صورت پیش‌فرض با فایرفاکس میاد که عالیه، ولی برنامه‌های دیگه‌ای هم لازم داریم. مثلا VLC برای پخش ویدیو، P7Z برای باز کردن فایل‌های فشرده و اجتاب برای مانیتورینگ سیستم. نصبشون با همون دستور DNF خیلی ساده است. sudo dnf install و اسم اپ ها. با انجام این چند مرحله دسکتاپ شما دیگه فقط یه سیستم عامل خام نیست، بلکه یه محیط کاری شخصی سازی شده است که برای هر کاری آماده است. وقت بازی تست گیمینگ با CS2. رسیدیم به حساس ترین بخش، گیمینگ. آیا واقعا میشه روی لینوکس بازی کرد؟ برای جواب دادن به این سوال چی بهتر از کانتر استرایک 2؟ قدم اول نصب استیم. از اونجایی که ما RPM فیوژن رو فعال کرد، نصب استیم ساده ترین کار دنیاست. فقط کافیه ترمینال رو باز کنید و بنویسید sudo dnf install steam. به همین راحتی استیم رو اجرا کنید. آپدیت های اولیه رو دانلود میکنه و بعدش با اکانت خودتون لاگین کنید. قدم دوم، فعال کردن پروتون. جادوی گیمینگ روی لینوکس یه اسم داره، پروتون یه لایه سازگاری که توسط خود ولو سازنده استیم توسعه داده شده و به شما اجازه میده بازی هایی که فقط برای ویندوز ساخته شدن رو به راحتی روی لینوکس اجرا کنید. برای اکثر بازی ها این فرآیند کاملا خودکار و بی‌نقصه. برای اطمینان وارد تنظیمات استیم بشین، استیم settings، به تب استیم پلی برید و تیک enable steam play for all other titles رو بزنید. اینطوری استیم برای اجرای تمام بازی‌های ویندوزی شما از پروتون استفاده میکنه. حتی اون روش پرشین استایل هم با همین استیم میتونین انجام بدین و لذت ببرین. اجرای CS2. حالا بریم سراغ خود بازی. نکته جالب اینجاست CS2 نسخه بومی یا همون نیتیو برای لینوکس داره. بازی که ما اجرا میکنیم نسخه لینوکسی هست و هیچ نیازی به پروتون نداره. فقط کافیه از توی لایبرری استیم پیداش کنید و دکمه اینستال رو بزنید. تجربه من از اجرای CS2 روی فدورا 44 KDE واقعا فراتر از انتظار بود. بازی به لطف درایورهای بروز انویدیا کرنل جدید فدورا بسیار روون اجرا شد. هیچ افت فریم ناگهانی یا مشکلی که مربوط به سیستم عامل باشه ندیدم. راستش رو بخواید اگر چشمم رو می‌بستم و من رو جلوی سیستم می‌ذاشتن نمیتونستم تشخیص بدم که دارم روی ویندوز بازی می‌کنم یا لینوکس. این خودش نشون میده که گیمینگ روی لینوکس چقدر پیشرفت کرده. به طور خلاصه جواب سوال اصلی این بخش بله قاطع. گیمینگ روی فدورا حداقل برای بازی‌های محبوب روی استیم یه تجربه کاملا بالغ و بی دردسره. دورانی که برای اجرای یه بازی ساده باید کلی با تنظیمات سر و کله می‌زدید تا حد خیلی زیادی تموم شده. آیا فدورا میتونه جای ویندوز رو بگیره؟ به آخر این سفر چند هفته‌ای رسیدیم. وقتشه به سوال اصلی جواب بدیم. آیا فدورا 44 KDE میتونه جایگزین کامل ویندوز بشه؟ جواب من مثل خیلی چیزهای دیگه توی دنیای تکنولوژی اینه بستگی داره. نقاط قوت. چرا باید به فدورا کوچ کنید؟ اول از همه سرعت و عمل کرد. فدورا واقعا سریع‌تره. از بوت شدن سیستم گرفته تا باز کردن برنامه‌ها و حتی گیمینگ. همه چیز حس روونتری داره. هیچ نرم افزار اضافه و مزاحمی از اول روی سیستم نصب نیست که منابع رو مصرف کنه و یه سیستم عامل تمیز و خالص در اختیار دارید. دوم، کنترل کامل. با KDE پلازما شما کنترل کامل روی ظاهر و رفتار سیستم عاملتون دارید. هیچکس شما رو مجبور به استفاده از یه منوی استارت خاص یا دیدن تبلیغات توی سیستم عامل نمیکنه. سیستم کاملا مال شماست. و سوم، گیمینگ. همونطور که دیدید گیمینگ روی لینوکس به لطف استیم و پروتون به یه نقطه عطف رسیده. برای درصد خیلی بالایی از بازی‌ها تجربه شما تفاوت چندانی با ویندوز نخواهد داشت و گاهی حتی به خاطر سبکتر بودن سیستم عامل ممکنه فریم ریت بهتری هم بگیره. چهارم، امنیت و حریم خصوصی. فدورا با مکانیزم‌های امنیتی پیشرفته‌ای مثل SE لینوکس میاد و خبری از اون حجم از جمع‌آوری اطلاعات و تلمتری که در ویندوز می‌بینیم نیست. نقاط ضعف، اماهای ماجرا کجاست؟ بزرگترین مانع همون چکلیست تنظیمات اولیه بود که با هم مرور کردیم. با اینکه این کارها ساده هستن ولی برای یک کاربر کاملا مبتدی باز کردن ترمینال و وارد کردن دستور میتونه ترسناک بشه. بعد حدود 1 ساعت وقت بذارید تا سیستم رو آماده کنید در حالی که ویندوز از لحظه اول کار میکنه. مانع دوم،
سازگاری نرم افزاری. اگر شغل شما با یه نرم افزار خاص که فقط روی ویندوز اجرا میشه گره خورده باشه، مثل مجموعه کامل ادوبی یا نرم افزارهای تخصصی و مهندسی، مهاجرت براتون سخت یا غیر ممکن میشه. هرچند ابزارهای برای اجرای نرم افزارهای ویندوزی وجود دارن، ولی عملکرد بی‌نقصشون تضمین شده نیست. نتیجه گیری نهایی. پس فدورا برای چه کسی جایگزین ویندوزه؟ به نظر من فدورا KDE جایگزین فوق‌العاده برای توسعه دهنده‌ها، دانشجوهای رشته‌های فنی، کاربرهای حرفه‌ای و حتی گیمرها که از کنترل داشتن روی سیستمشون لذت میبرن. اگر جز این دسته هستید از محدودیت‌ها، کندی و سیاست‌های ویندوز خسته شدید که خودم واقعا به شدت خسته شدم، کوچ کنین لطفاً به لینوکس. اما برای چه کسی مناسب نیست؟ برای کاربری که کامپیوتر رو فقط برای چک کردن ایمیلش میخواد و هیچ علاقه به یادگیری چیز جدید نداره، یا کسی که خاطر شغلش به یک نرم افزار خاص ویندوزی زنجیر شده، شاید هنوز وقت مهاجرت کامل براش نرسیده باشه. برای من مثل تمام تجربه‌های لینوکسیم یه موفقیت کامل بود. فدورا 44 KDE تمام نیازهای روزمره و گیمینگ من رو به بهترین شکل برآورده کرد و حس آزادی و کنترلی که بهم داد چیزیه که دیگه حاضر نیستم به راحتی از دستش بدم. من واقعا از فدورا خیلی خوشم اومد. تا حالا امتحانش نکرده بودم توی این مدت طولانی که داشتم استفاده میکردم از لینوکس ها و واقعا از فدورا خوشم اومد. حالا نوبت شماست. تجربه شما با لینوکس برای کارهای روزمره و گیمینگ چی بوده؟ آیا تا حالا سعی کردید از ویندوز مهاجرت کنید؟ بهترین توضیح لینوکس از نظر شما چیه و چرا؟ نظراتتون رو حتما توی کامنت ها برام بنویسید. خیلی دوست دارم تجربیات شما رو هم بشنوم. امیدوارم لذت برده باشین از ویدیو. خیلی دوستتون دارم. اگه خوشتون اومد حتما لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره. مرسی بابت تمام حمایت هاتون. خانواده عشق تکنولوژیمون روز به روز داره بزرگتر میشه و بابت همه اینا ازتون ممنونم. برای قدردانی میخواستم یه چیزی بهتون بگم.